صلح را او با سخن نه با دمی خنجر نمود. دشمنان را دوست کرده دور از سنگر نمود. بی وطن آواره بیرون از دیار خویش بود، مردمی سرگشته را دارای بام و در نمود. تا رسد مردم به امن و زندگانی حلال، خویشت را بالشت کرد و خار را بستر نمود. چون بدید اوج سلاح آرد خطر بر امنیت، امر را امضا بکرد و خلق را استر نمود. داده آزادی و آبادی به هر یک خاندان، خلق را بر سرنوشت خویشتن داور نمود. هست اهل سرزمین کشور ما سربلند، ملت ما را کنون مشهور بحر و بر نمود. آمدیم آخر به رشد اقتصاد و ارتباط، گشت معمار حیات او زندگی بهتر نمود. راهبر علم و هنر شد همچنان آموزگار، خلق خود تأمین به کلک و خامه و دفتر نمود. پایتخت این خانه امید هر صاحب وطن، شهر و دهات و محل آباد و خوشمنظر نمود. چون کفیل شادی و آزادی و امن